یه برد کولره که یه اشکال خیلی باحالی داشت و این بود که صفحه نمایشش وقتی که روشن میشد چشمک میزد و هر دمایی که مشتری انتخاب میکرد این دمو مثلا 18 درجه انتخاب میکرد دوباره این دمو برمیگشت روی 25 درجه، کمپرسور رو رد میکرد و خیلی اتفاقای دیگه، یعنی کلا ریست میشد برد و به صورت مداوم هم این چشمک زدم و قطع و وصل ادامه دار بود. توی این ویدیو آموزش رفع این اشکال رو بهتون بگم که عیب این دستگاه رو چجوری برطرف کنیم و چطور فهمیدیم که عیب دستگاه چیه، چون بعضی از عیبا باید بری دنبالش تا پیدا کنی راه حلش چیه و چجوری میشه این عیبا رو برطرف کرد. الان دستگاه رو روشن میکنم، میزنم به برق. خب دستگاه رو زدیم به برق، صدای بوقش هم اومد. این صفحه نمایشش، من با کنترلش این دستگاه رو روشن میکنم، میبینید که روی 16 درجه است. بعد حالا چه اتفاقی برای این بورد میافتاد؟ اتفاقی که برای این دستگاه میافتاد این بود که به این صورت برمیگشت روی 25 درجه، یعنی به این صورت بورد دستگاه قطع میکرد و مجدد 25 درجه میشد. شما اولین فکری که به ذهنتون میرسه قطع تغذیه دستگاهه که ببینید من دوباره این دستگاه رو یه بار کنترل رو فقط جهت پایین کنترل رو میزنم، دوباره دما رو 16 قرار میگیره و این اتفاق یه چیز عجیبیه که به این صورت قطع و وصل کنه. حالا این کات میگیرم و شما ویدیویی که مشتری برای من فرستاده رو ببینید که عیب دستگاه چیه و حالا با همدیگه در ادامه بررسی میکنیم که چجوری بفهمیم که عیب دستگاه چیه. حتی اگر این عیب و عیب‌های شبیه به این بود بتونید به راحتی برطرفش کنید. داداش نگاه کن، الان روی خوش اومد روی 25. فرشون کرد. خاموش کرد، دیدی روشن خاموش. اولین نکته‌ای که باید در نظر داشته باشی توی این مسائل، زمانی که برد دستگاه این اتفاقای عجیب و غریب برای برد دستگاه میفته. حالا یه چیز تجربی بهتون میگم، بر اساس تجربه است، حالا هر کسی دوست داره قبول بکنه یا قبول نکنه. به نظر من زمانی که این اتفاق میفته شما باید زمان شبیه سازی برد برای تست برد رو دقیقاً روی حالتی که توی دستگاه قرار میگیره قرار بدید. به خاطر همین ما اومدیم برد و دقیقاً به این صورت، به صورتی که توی دستگاه قرار داره قرار دادیم. شروع میکنیم به تست کردن. یکی از دلایلی که گاه هم پیش میاد شلی بعضی از پایه ها یا غلسردیه که این اتفاقا میفته، اما شما توی ویدئویی که دیدید این اتفاق ناهماهنگ بوده. یعنی چی؟ یعنی این قطع و وصلی ناهماهنگ. اگر هماهنگ باشه شما میتونید روی تغذیه‌اش شک کنید، ولی چون ناهماهنگه پس تغذیه‌اش نیست. پس یه چیزی این وسط داره قطع و وصل میشه و این قطع و وصلی ناهماهنگ رو ایجاد کرده. در صورتی که تغذیه باشه این قضیه صدق نمیکنه. تغذیه مطمئن باشید 99% مواقع به صورت هماهنگ قطع و وصل انجام میده. اولین شکی که میکنید مربوط میشه به این رلی که مربوط میشه به کنتاکتور. رلی کنتاکتور نمیتونه باشه. چرا؟ چون رلی کنتاکتور از زیر به پایه وصله. خب شما به راحتی میتونید غلسردی رو بگیرید و ببینید که این پایه قطع نیست، اما چیز جالبش این بود که این میکرو سویچ این بغل اتصالی داشت. به همین راحتی این اتصالی این میکرو سویچ باعث میشد که این دستگاه پشت هم قطع و وصل کنه. یعنی یه اتفاق خیلی باحالی میتونه براتون باشه که با تعویض میکرو سویچ به راحتی برد دستگاه رو تعمیر کنید. ببینید فقط با دیدن فیلم اولیه دستگاه، یعنی اتفاقی که خود دستگاه براش پیش میاد، میتونید این عیب رو برطرف کنید. چرا؟ چون این برد شاید دست 2-3-4 نفری افتاد و همه آدما اومدن رو تغذیهش من افتادن، اما تغذیه دستگاه عیب نداشت. عیب دستگاه فقط همین کلید کوچولویی بود که اینجا وجود داشت و همین کلید کوچیک باعث میشد که اون دردسرهای بزرگ رو براش به وجود می آورد. چرا کسی متوجه نشد که این میکرو سویچه؟ به خاطر اینکه همه شک کردن روی تغذیه دستگاه. تغذیه دستگاه اگر باشه، بهتون گفتم تغذیه دستگاه اگر باشه این قطع و وصلی باید هماهنگ باشه. وقتی ناهماهنگه یعنی یه جایی اتصالی داره، یعنی یه وقتی وصل میشه یه وقتی قطع میشه.
خیلی ممنونم از اینکه ویدیو رو تماشا کردید. لایک کنید و فالو و سابسکرایب فراموشتون نشه. در خدمتتون هستم با آموزش‌های دیگه.